سلام. این عکسی که الان دارین میبینین، این عکس یه دونه دو تا مجسمه است که من خیلی وقت پیش ساخته بودم. اولین مجسمه های در واقع که رکوردی ازشون هست، یعنی بچه بودم با گل و چوب و اینا همش تو کارگاه بابام بازی میکردم. قایق میساختم خیلی زیاد. تو کارگاه بابام یه نجار خونه یه انبار داشت که توش کلی وسایل چوب و اینا داشت. بعد یه عالمه قایق میساختم بی خودی هی زیاد. بعد بعد گل بازی اینام که بود، ولی این که دیدین یه با پاپیه ماشه کار کردم. یعنی یه تکنیکه که حالا خیلی میدونم، ولی اونایی که نمیدونن اینجوری که کاغذ رو تو آب میخیسونن، رده رده معمولا میکنن، مثلا روزنامه رو میگیرن قیچی قیچی میکنن، رده رده میکنن، بعد میندازنش توی آبی که توش چسب چوب هست. بعضی موقع گچ هم یه خورده میریزن. بعد این ورقای روزنامه رو دوره یه میله ای چیزی بعد ببافی یا مثلا بپیچونی. بعد آخر سر این شکل یه شکلی میگیره، بعد روش رو میشه حالا یه جوری اگه بتونی با کاغذ صاف بگیری که دیگه چیز نمیخواد، اگه نه معمولا روش رو با همون چسب چوب و گچ و اینا یه شکلی بهش میدن. و حال اینو من فکر میکنم گچ توش بود، بذار که یادمه. و بعد رنگش کردم و روش رو روغن جلا زدم. خیلی احساس میکردم تکنیک دیگه مثلا الان ته تکنیک رو پیاده کردم و خیلی خلاص فکر میکردم کار عجیبی دارم انجام میدم. بعد اینا رو برای خواهرم ساختم. نمیدونم داستان چی بود راستش، اصلا یادم نمیاد، ولی اینجوری بود که اندیشه خواهر بزرگ من داشت میرفت از ایران، ازدواج کرده بود داشت میرفت و بعد من یه جور میخواستم یادگاری بهش بدم با خودش ببره، ولی در این حال بحث اژدها هم بود. نمیدونم چرا، شاید دلیلش این بود که من دوباره یکی از کارهای خیلی عجیب و تکراری که میکردم بچه بودم این بود که یه تصویر اژدها بود توی یکی از کتابای والت دیزنی که داشتم با خریده بود برامون، که عکس اژدها بود. من این اژدها رو انقدر دوست داشتم همش اینو میکشیدم. بعد کلا عاشق اژدها شده بودم دیگه. حالا اینا نمیدونم داستانش چیه، چون تا جایی که یادمه دوست داشتم این حرکت دست این بابا کرمیه اینو نشون بدم که مثل نشونم دادم الان که نگاه میکنم، ولی اون یکی هم تنبله، مثلا چاق خوابیده ولی نشسته. ولی داستان کلا اینجوری بود که من اینا ساختم و میخواستم بدم اندیشه که ببره. حالا اندیشه میخواست بره کلا و یه چمدون کلا داشت و 30 کیلو دیگه. همتون میدونید که چقدر داستان مهاجرت و بار بردن و این باید خیلی انتخاب بکنی و مثلا چیزایی که لازم داری ببری. بعد من گیر داده بودم که اینو باید حتما ببری و اصلا منطقی نبودم. 14 سالم بود. بعد اه، نمیدونم چی شد آخر سر برد. یکیشو برد یکیشو نه، فکر کنم نشسته رو برد، اون یکی رو نبرد، چون یکی خیلی عادی چیز بود، دومش همینجوری از پشت زده بیرون، یه خود سخته حمل و نقلش. بعد به هر حال من عکاسی هم ضمناً اون موقع تازه یاد گرفته بودم. یه دوربین کنان داشت مامانم که این فقط یعنی لنزش عوض نمیشد، خیلی توریستی بود. بعد این دوربین رو من برداشته بودم باهاش هی عکاسی میکردم این ور اون ور. مثلا ایزو نداشت و خیلی چیز ساده ای بود، توریستی کاملا کوچولو بود نسبت. بعد این عکس رو من با اون گرفتم، بعد براش بک‌گراند و اینا هم گذاشتم، خیلی سعی کردم دوباره حرفه‌ای برخورد کنم. بعد این عکس مونده بود توی این دوربین تا اینکه بالاخره فیلم تموم شد بعد از یه مدتی و فیلم در آوردم دوباره، باز این فیلم موند سالها تا اینکه
فکر میکنم یا زمان هنرستان بود یا بعد از هنرستان زمان دانشگاه بود. به هر حال حدودا 20 سالم ممکنه بوده باشه، شایدم کمتر، که من این حلقه فیلم رو برداشتم و چیز کردم، ظاهرش کردم، که یه سری عکسای دیگه ای که توی این در واقع فیلم بود، عکسای زمان راهنماییم بود که خونم تهران پارس بود. بعد اون عکس هم چاپ شده، حالا شاید راجع به اونم حرف بزنم، خیلی من دست اجازه بده. ولی این عکس توی اون حلقه بود که بعد من اینو پیدا کردم، اصلا هیچ کلا یادم رفته بود که من اینو ساختم. بعد این عکس رو اسکن کردم و توی فولدر مجسمه هایی که الان روی کامپیوترم هست، این عکس اون تو هست. یعنی مثلا یه فولدر دارم کارهای جدیمو، نمیدونم چیزایی که ممکن نشون بدم، حالا اگر یه موقع لازم باشه نشون بدم. اینم اون گوشه موشه برای خودش هستش، اسمش هم هست ایمیج خط فاصله 01، یعنی کاملا از اسکنر وارد کامپیوتر شده و همینجا مونده، هیچ کار دیگه باش نکردم. الان داشتم فولدر پندار رو نگاه میکردم که یه فولدریه که به علت اینکه در طی تاریخ سیر کرده هیچ اوردر خاصی نداره، برعکس فولدرهای دیگه هم. چون مثلا من یه فولدر دارم که کارهای فعلی، current works یا current projects. بعد مثلا یه دونه دارم که عکسای مثلا شخصی، عکسای مثلا که به درد کار گرافیک میخوره. ولی این فولدر پنداره هیچ اوردر خاصی نداره، هیچ همینجوری واسه خودش هست. بعد اون تو یه اسکالپچرز هست که این اونجا بود. بعد خلاصه که این دوتا مجسمه در واقع اولین مجسمه های رکورد شده توسط داکیومنت هستن که من ساختم. شاید هم بشه گفت اولین مجسمه. خیلی هم اگه یه روزی پیداش کنم خوشحال میشم و ممکنه حتی راهشون بکنم، نمیدونم. اینجوری. فعلا تا بعدی.